تنها در جنگل‌ها و کوهستان‌های دور افتاده قطب شمال 4 شرکت کننده باید به مدت 10 روز بدون آب و غذا توی سخت‌ترین شرایط برای بقا در مقابل طبیعت وحشی و جانوران درنده تلاش کنند. در گروه‌های 2 نفره بدون حضور تیم فیلمبرداری، بدون تماس با همدیگه و کاملا عایق از دنیای بیرون. در پایان روز 10 تیمی که همچنان توی چالش باشه و به مقصد مشخص شده برسه برنده این چالشه. انسان در مقابل طبیعت، قطب شمال. سرم گیج داره میره، ولی انگشتای پاهامو حس نمی‌کنم. کمردرد شدید دارم. شکمم خالیه و دیگه ما واقعا مثل روز اول و دوم نیستیم دیگه، هیچی برای از دست دادن نداریم. هیچ آقا شرایطو میبینی دیگه، یکم بریم استراحت کنیم. چی بگم خواهر؟ 6 روز بیشتر نتونستی واقعا. اصلا حالم از خودم برمیخوره. به پا تو رو اولفاز به پا بابا 10 بار به پا دهنت سرویس ها رو. صبحتون بخیر. ما دیشب خیلی بد خوابیدیم، یعنی فکر کنم بدترین شبی بود که داشتیم و از بس باد شدید بود که من یک بار از پناهگاه اومدم بیرون، من نزدیک بود باد ببره، یعنی 3 برابر الان باد شدیدتر بود. خودتون ببین الان چقدر باد شدیده. و یه خبر بدتر اونم اینه که من سرما خوردم، جنود خیلی درده، صدام هم تغییر کرده. دیفی هم داره لباساشو تنش میکنم و سریع باید پناهگاه رو جمع کنیم و از این محل کوفتی بریم. خیلی باد شدیده. سلام، چطوری؟ امروز روز 7 بچه‌ها بیدار شدیم. دیشب بهتون بگم دیشب بدترین شبی بود که داشتیم، به خاطر اینکه هم باد خیلی شدید، همین الان هم باده، ولی دیشب باد عجیب غریبی بود. بعد اینکه من جای ورودی چادر خوابیده بودم و باد از سمت من میومد و این چادر هم باد میزد چسبیده بود به من. وقتی
بچه‌ها سلام. روز هفتم تقریبا یه نیم ساعتی که بیدار شدیم من و آرمان و بچه‌ها ما یه تصمیمی گرفتیم که من نیم ساعت داریم راجعش صحبت می‌کنیم. تقریبا 20 تا 25 دقیقه داریم راجعش صحبت می‌کنیم. دیشب من پام دردش خیلی بیشتر شد. آرمان منو بیدار کرد، بهش گفتم درد پام خیلی بیشتره. صبحم که بیدار شد آرمان هم گفت منم درد پام یکم بیشتر شده و من و آرمان یه تصمیم گرفتیم که واقعا گرفتن این تصمیم واسمون خیلی سخت بود، چون که خیلی براش تلاش کردیم، خیلی براش وقت گذاشتیم، خیلی براش سختی کشیدیم به چند دلیل که حالا یکیشو آرمان قرار توضیح بده. بچه‌ها من مچ پای راستم از قبلا خیلی پیچ میخورد. توی مسیری که از ترکیه می اومدم تا به سمت اروپا حدود 7-8 بار این مچ پای من پیچ میخورد. بعد بردم به دکتر نشونش دادم. دکتر فقط گفتش که این مچ پا دیگه مچ پای سابق نمیشه، یعنی ممکنه هر آن دوباره پیچ بخوره، دوباره اون قوزک پا دوباره چیز بشه، دوباره تورم پیدا بکنه، دوباره باد بکنه و دردش دوباره برگرده. یعنی خیلی باید مراقب باشیم. بچه‌ها من ورزشکار حرفه‌ای هم، همتون شاید کسایی که منو تو این اینستاگرام دنبال بکنن شاید همتون منو بشناسین. هر روز من با ورزش سپری میشه، یعنی یه روز نمیشه که من ورزش نکنم. و کسی که ورزشکار حرفه‌ایه با آسیب دیدگی خیلی آشنایی زیادی داره. من خودم بدن خودمو میشناسم، میدونم وقتی یه جای بدنم آسیب میبینه در چه حدی آسیب دیده، درجه آسیب دیدگی چقدره و چقدر به اون آسیب دیدگی باید استراحت داده بشه تا خوب بشه. آیا به دکتر نیاز داره؟ آیا باید یخ بذاری؟ آیا باید پماد بمالی؟ باید گرمش کنی؟ سردش کنی؟ اینا همش تایم داره، اینا همش علمشو یعنی باید داشته باشین که من خدا رو شکر از 9 سالگی ورزش میکنم و علمشو دارم. یه جورایی خودم به دستش آوردم، نرفتم از اینو بپرسم، خودم از وضع آسیب دیدم همه اینا رو خودم یاد گرفتم. و این مچ پایی که من دارم از خودم میبینم و مچ پای امیری که من دارم به چشم میبینم، مچ پای من مشکل قوزک پا دارم، یعنی مشکل این استخون بغل پای من خیلی اوضاعش خرابه. واسه همین ما یه تصمیمی گرفتیم، گفتیم با شما هم در میون بذاریم. حالا امیر بیشتر ادامه توضیح میده. اولین چیزی که حالا توی این چالش ما راجعش صحبت کردیم با مهران، با بچهای تیم پشتیبانی، گفتیم که به هیچ عنوان سلامتیتون رو ریسک نکنید، روش توی خطر شدید نذارید. درسته ما فوریت‌های پزشکی داریم، SOS رو داریم، امداد رسانی داریم، از اونور تیم پشتیبانی هست، اما سلامتی چیزی نیست که ما بخوایم روش ریسک کنیم. قانون اول چالش سلامتی یعنی همیشه بوده و هست. ما گشنگی رو تحمل کردیم به هر جور که شده. حالا 2 مرد بودیم، تونستیم تقریبا 6-7 روز تحمل کنیم با اینکه خیلی ازمون انرژی رفت، ولی الان واقعا نیاز به استراحت داریم، نیاز به تغذیه درست داریم. یه دلیل دیگه هم این که بچه‌ها نگاه کنید، فقط این پاور بانک برای ما مونده که 39% 38% شارژ داره و برای 4 روز دیگه 38% اصلا کافی نیست. درسته 1-2 تا باتری دیگه هم داریم که شارژ دارن، اما کافی نیست برای این 4 روز. این هم یکی از دلایلیه که ما این تصمیم رو گرفتیم و اصلی ترین دلیلش اینه که آسیب خیلی شدیدی دیدیم. دلیل اصلیش اینه که بچه واقعا ما الان جایی که هستیم تقریبا 50-60 کیلومتر دیگه تا مسیر تموم شدن این چالش داریم و واقعا دارم میگم من مطمئنم اگه حتی 1 کیلومتر 2 کیلومتر دیگه بریم درد پای من به شدت شدیدتر و بدتر میشه. پس متاسفانه نمیدونم ما رو درک میکنین یا نه، اصلا نه اغراق قرار بکنیم نه چیزی، خدا شاهده واقعا درد داریم، واقعا آسیب دیدیم و امیدوارم که درک کنید. گرسنه‌ایم، خسته و ما تصمیم گرفتیم که کد زرد رو بفرستیم و گیواب کنیم. بچه‌ها امیدوارم که درک کنید و از دست ما ناراحت نشید. از دست ما ناراحت نشید، ما رو درک کنین. بچه‌ها مسیری که ما داریم میریم مسیر واقعا آسونی نیست، یعنی خودتون لحظه به لحظه هر روزش با ما بودین، 7 روز هر روز با ما بودین، دیدین گشنگی رو دیدین، نمیدونم سرما رو دیدین، طوفان رو دیدین، آسیب دیدگی رو دیدین، زمین خوردنمون رو دیدین، همه چیز رو با همون بودین دیدین. الان حتی اینو داره طوفان داره چادرمون رو میکنه، همه چیز همه لحظات با همون بودین. لطفاً درک کنین این مسیر واقعا سختیه، بدون غذا به هیچ عنوان نمیتونیم این مسیر رو ادامه بدیم و
وقتی انرژی نداشته باشیم، اعضای بدنت وقتی بهش تغذیه خوب نرسه، نمیدونم پروتئین نرسه و هزار تا چیزی دیگه که من نمیخوام حالا اسمشون رو ببرم وارد بحث‌های پزشکی بشم، وقتی اینجور چیزا به بدن نرسه به هیچ شما نمیتونی تو صبح حتی از خواب بلند بشی. ولی ما با تمام وجود خود، با تمام سعی و تلاش خودمون تونستیم این راه رو بریم. امیدوارم که تیم مهراینا به هیچ مشکلی نخورده باشن، اونا پرقدرت ادامه بدن مسیرشونو و تا روز آخر برن و این مسیر 100 کیلومتر رو به شما نشون بدن که شما ببینین این مسیر چه سختیایی داره. حالا ما تا 7 روزش تونستیم بهتون نشون بدیم ولی واقعا نمیتونیم. واقعا ازتون عذرخواهی میکنیم و امیدوارم که ما رو درک کنید. و ازتون من دیگه حرفی ندارم. و ازتون فقط میخوام که انرژی بدید. میدونم ممکنه این چالش به خطر بیفته با گیواب کردن ما و فقط ازتون خواهش میکنم که انرژی بدید، حمایت کنید تا این 7 روزی که ما زحمت کشیدیم و مهران زحمت کشیده، حالا اونا ایشالله که به نقطه پایان برسن هدر نره. فقط و فقط ازتون خواهش میکنم که ازمون حمایت کنید. دمتون گرم. حالا باز صحبت میکنیم، الان یه ذره دیگه با آرمان باید صحبت کنیم راجبش چون مسئله خیلی مهمیه. بعد دوباره با شما هم در میون میذاریم. خب آقا ما راه افتادیم ولی 5 متر هم نشد که دوباره ایستادیم یه ذره نفس تازه کنیم. یه ذره که راه میریم نفسمون میگیره. خیلی بده، خیلی بده. الان دلم نون پنیر میخواد با سبزی، عسل هم باشه. من دارم شدیدن حواس ماکارونی هم کرده. ماکارونی ماکارونی که شب آخر خوردیم. آره اونم خیلی خوشمزه بود. خیلی سالاد اولوی هم همچنین دلم حواس سالاد اولوی هم کرده. اصلا دلم حواس همه چیزی کرده، حتی کله پاچه. با اینکه من از کله پاچه متنفرم، کله پاچه هم که مغز چربه. نون برداری تیلیت کنی تو آبش، یا اینکه سالاد اولویه با نون سنگک، وای چه چیزی میشه. یا اینکه زرشک پلو با مرغ، خزه مورد علاقه‌ام. همین الان نون و پنیر و سبزی و خرمان باشه من حاضرم 1000 یورو بهش بدم. نون و پنیر و سبزی و خرما 1000 یورو من میدم. همین الان بیارن بخوریم. ولی نمیشه. آره منم. امروز روز 7مه. فقط 3 روز مونده داره. هنوزم یه دونه تون ماهی داریم. امروز نمیتونیم باز کنیم چون 3 روز بعد دیگه انرژی نمیتونیم. یا امروز یا فردا. باید هر جور شده تمام. آره. روز 7م دوباره 2 تا گراز این روبرو. گراز؟ یعنی گوز. آره. مغزم دیگه کار نمیکنه. دیگه همه چی دارم من قاطی میکنم. انگار دنیا رو به من دادم. دوباره رسیدیم به رودخونه مصر. یه راهی پیدا کرده بودم و گمش کردم. اونقدر باد میاد راه میرم اشکششم میاد. خیلی ممنون از راهنماییتون. همون دیگه این باده میزنه 600 کیلومتر میندازتتون برتر.
داری منو میبری، داره منو میبری، رسیدیم و رسیدیم، لیلی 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 لیلی. یای رد شدم. دیدی تنها تونستی؟ آقا میتونم که خوبیای آب دارم ولی الان بهتر شد. I did it. اوی بادو میبینی بچه ها سرویس کرده. ما بریم. خب بچه ها، ما باز با آرمان یکم صحبت کردم، من رفت کنار درچه یکم فکر کنه. بازم یه توضیح کلی بدم بچه ها. نگاه کنید، ما توی این 7 روز فقط اون 2 تن ماهی خوردیم. مشکل آسیب دیدگیمون از چند روز پیش شروع شده بود، ولی خب ما حالا برای من از روزی که شروع شد حالا کمتر از آرمان بود، ولی دردا از روزی که شروع شد ما هی باش پیاده روی کردیم، هی اومدیم 15 کیلومتر اینا اومدیم باش، 20 کیلومتر اینا اومدیم باش و شدیدتر شد و الان واقعا دیگه امکانش نیست. از اونور مشکل شارژ دوربینا رو داریم، چون دیگه پاور بانک اون فقط 38% شارژ داره، برای 4 روز دیگه فکر نمی‌کنم کافی باشه. همه این چیزا دست به دست هم میده که ما این تصمیم سخت رو بگیریم. گفتم یه توضیح کلی هم بدم راجع به اینکه چرا ما میخوایم تصمیم گرفتیم گیواب کنیم و الان باز آرمان میاد. میگم یکم هنوز دو دلیم، نمیدونم بچه، واقعا من از آسیب دیدگی بعدش میترسم که این کار رو انجام بدیم و پشیمون شم، یا اون پشیمون شم به خاطر اینکه گیواب نکردم و آسیب جدی به پامون وارد کردیم. حالا باز یه ذره دیگه صحبت میکنیم، بهتون دوباره توضیح میدیم که چی شد. بچه‌ها، من و آرمان دیگه تصمیممون رو گرفتیم و متاسفانه گیواپ رو باید انجام بدیم. کد زرد رو بفرستیم برای پوریا. گیواپ ما به این معنا نیست که ما بخوایم شونه خالی کنیم و بگیم ادامه این مسیر رو نمیتونیم بریم یا نمیخوایم بریم. نه، به خاطر آسیب دیدگی که دیدیم و اینکه دوست نداریم ریسک کنیم روی اینکه حالا اگه بریم ممکنه چیزی نشه. میفهمید چی میگم؟ امیدوارم که شما ما رو درک کنید. دمتون گرم. میدونم که مثل همیشه حمایت میکنید ازمون، از این پروژه حمایت میکنید و دیگه شرمنده دیگه تا روز هفتم بیشتر نتونستیم. خودم خیلی ناراحتیم و امیدوارم که درک کنید. این لحظه که کد زرد رو باید بفرستیم برای پوریا که متوجه بشه ما الان وضعیت مناسبی نداریم، آسیب دیدیم که بتونه خودش رو سر تایم مشخص شده معین شده برسونه به اون قسمت. هلیکوپترم بعد اینکه کدو بفرستیم چند ساعت بعد هلیکوپتر میاد؟ 2 ساعت و نیم. 1 ساعت 2 ساعت. اوکی، فرستادیم کد زرد. همین الان دکمه اوکی رو من فرستادم به سمت پوریا. الان پوریا باید توی سیستم خودش متوجه بشه که کد زرد فرستادیم ما و وضعیتمون خرابه. چاکریم. مرسی از حمایتاتون بچه‌ها. همین الان از خواب بیدار شدم و دیدم که یکی از بچه‌ها کد زرد رو فرستاده. تنها کاری که باید بکنم فقط خودم برسونم، چون نمیدونم حالشون چجوریه. من برم که خودم برسونم براتون فیلم میگیرم. بچه‌ها ما وسایلمون رو جمع کردیم. آرمان داره خیمه رو از بالا باز میکنه. روز آخر، روز هفتم. البته روز آخر نیست، 10 روز قرار بود بریم، ولی روز هفتم. همین الان دارم دلم تنگ میشه. دوست داشتم این مسیر رو تمام کنم. شاید یه روز برگشتیم با آرمان مسیر رو تمام کردیم دوباره.
بریم که فکر کنم یک ساعت نیم ساعت یک ساعت دیگه هم هلیکوپتر بیاد و نزدیک ما فرود میاد احتمالاً. بعد بگردیم پیدا کنیم ببینیم کجا مناسب تره که هلیکوپتر فرود بیاد، بعد ما نزدیک اونجا باید باشیم. همین حالا هلیکوپتر اومد ما رو برداره ببره. ما وضع مچ پامون خیلی خرابه. بریم که سوار هلیکوپتر بشیم و حرکت کنیم. Let's go. ما الان نشستیم داخل هلیکوپتر، بریم به سمت مقصد اولیه‌مون. واقعا ناراحتم از اینکه چالش رو نتونستیم ادامه بدیم تا آخرش تمومش کنیم، اما خب بحث سلامتی بود و امیدوارم که شما درک کنید. دوستتون دارم و اونجا میرسیم بیایید بیان دنبالمون و ادامه ماجرا دیگه. امیدوارم مهربانی حالشون واقعا خوب باشه. مسیر سختی. بچه‌ها بعد از کلی رانندگی تونستم خودم رو دوباره برسونم به مقصدی که بچه‌ها میخوان با هلیکوپتر لند کنن. تیمی که گیو آپ کرده با کد زردی که فرستاده امروز اینجا میرسه و قراره برشون دارم. نمیدونم حال جسمشون چجوریه. امیدوارم که حالشون خوب باشه. تمام تجهیزات ما با همراه تیم پشتیبانی آوردیم. پکیج کمک‌های اولیه داریم، غذا و اینا داریم. امیدوارم که سالم برسن و بچه‌ها رو بریم ورداریم دیگه. منتظرم که هلیکوپترشون دقیقاً اونجا پشت سر من بشینه و ببینیم چی پیش میاد دیگه. بعد اینکه این تیم تونسته 7 روز دووم بیاره و تو روز هفتم گیو آپ کرده، این بازم خودش خیلیه. 3 روز دیگه می‌خواستن، یعنی اگه تو این 3 روز میتونستن تحمل کنن چالش تموم شده بود. ولی حتما خیلی شرایط سختیه و میتونم واقعا درک کنم اون چیزی که من از این طبیعت دیدم. مؤخرا موقعی که اونجا که پیاده شدیم طبیعت شوخی نداره. خب اینجا محلی هستش که بچه‌ها باید لند کنن، یا میان اون رو یا اونجا. منتظرم که از اون ور بیان و ببینیم که کجا میشینن. امیدوارم که حالشون خوب باشه. خب بچه‌ها با خلبانم صحبت کردیم، همه چیز آماده است. بچه‌ها دیگه هر لحظه امکان دارن که لند کنن. من منتظرم، فقط دارم به این آسمونا نگاه میکنم که زود برگردن حالشون خوب باشه. من باید بگم که من هیچ اطلاعی از وضعیت جسمشون ندارم و نمیدونم چه اتفاقی براشون افتاده. امیدوارم که همه اینا خوب باشه، حیوانی چیزی بهشون حمله نکرده باشه. نمیدونم چی باعث این شده که گیو آپ کنن، حتما ازشون میپرسیم، ولی فکر کنم حتما یه چیز خیلی ترسناکی بوده، یه جا خیلی سختی بوده که واقعا نمیتونستن ادامه بدن. حالا هم که تیم پشتیبانی و خلبان و هلیکوپتر همه اینا برنامه‌ریزیاشو کردیم که بچه‌ها رو از منطقه‌ای که گیو آپ کردن بعد از 7 روز برن وردارن و بیارن اینجا.
خب بچه‌ها فکر کنم دارن میان، چیزی نمونده تا برسن. صدای لندشون داره میاد. آره باید خودشون باشن. Let's go. بچه آرمانو دارم میبینم داخله. بریم توضیح میدیم. بریم. خیلی خوشحالم میبینمتون. ببین یه استرسی من داریم شما به من نامستم. چی پیدا کردی؟ چه کار کردی؟ پیدا نکردی. چه کار کردی؟ این اسمش گوزیه. جدی؟ آره. ما تو مسیر پیدا کردیم. بریم یکم بشینیم. بریم استراحت کنیم. خب بچه‌ها اینم از تیم بتا که بعد از 7 روز واقعا دیگه نان ندارین. داریم میمیریم پوریا واقعا. بچه‌ها اصلا لاغرم شدی. اصلا فکر نمی‌کردم تا روز دوام نریم. واقعا دارم میگم. اصلا فکرش هم نمی‌کردم. ما روز پنجم به قدری گشتمون شد که تورنمای اول با کردیم. گفتیم گور بابای $1000 تورنمای اول با کردیم. فرداش هم یکی دیگه رو با کردیم. گفتیم اوکی میتونیم بریم. ولی آرمان به من گفت من ورزشکارم. من آسیب دیدگی جدی و الکی رو میفهمم. واقعا نمی‌تونستیم. کار خوبی کردین. سلامتی مهمه. وقتی 5 روز غذا نمیخوری، پروتئین و تمام ویتامین‌های بدنی که نیاز داره رو بهش نمیرسونی، وقتی تورنمای اول باز کردیم خوردیم، فرداش گشنه‌تر شدیم. چون بدنته که بهت میگه کی گشنته کی تشنته. بدن هی آلارم میداد که دوباره به من غذا برسون، دوباره به پروتئین برسون. واسه همین دوباره فرداش یه تورنمای دیگه خوردیم. پس فرداش دوباره بدنمون بیشتر میخواست. دیگه هیچ غذایی نداشتیم و واقعا گشنه‌تر از روزهای قبل شدیم. و این خیلی بد بود. خیلی بد بود. اصلا قابل قیاس نیست. بخوام به زبون براتون توضیح بدم. اصلا نمیشه گفت. دیگه بیشتر از 7 روز نکشیدیم. یه شهرونده بینن. امیدوارم که از دستمون ناراحت نشین، درک کنین واقعا سخته بدون غذای مسیر رو رفتن، روزی 10 کیلومتر 15 کیلومتر راه رفتن و ازتون خواهش میکنم که حمایت کنین. حتما حمایت کنین. خواهش دمتون گرم. مرسی. خب بچه‌ها موقعی رسیده که به بچه‌ها بعد از 7 روز گشنگی بریم که یه ذره غذا براشون ببرم. من یه ذره خرید کردم که امیدوارم بعد از این 7 روز فکر کنم ریاکشنشون به غذا خیلی ریاکشن جالبی باشه. بچه‌ها بعد از 7 روز ببینین براتون چی آوردم. البته این دیگه دم دستی بود دیگه. میریم خونه غذا خوب درست می‌کنیم. وای امین. ساندویچ پر و پیمون. ساندویچ خوبه. گوش توشه. اونجا گوزن و اینا رو ما می‌دیدیم از جلومون رد می‌شدن. دیدی گوشت معده خالی نخور، اما معده خالی نخور. خیلی فشارم افتاده. دو قلوب بخور، معده خالی نخور. گفتیم گوشتای متحرک کن نگران. یه جا می‌خواستیم پرنده بگیریم. نه اصلا امکان نداره. بریم. بیا یه جا می‌خواستیم پرنده شکار کنیم. بچه‌ها گرسنه‌ن، هیچی نخوردن. سلامتی. نوش جان بچه‌ها. بعد از 7 روز غذا. بیا ساندویچ‌های هایدر ایران میده. دیگه سعی کردم بهترین و پرپیمون‌ترینش رو بگیرم تا خونه میرسیم حداقل. دستمال کاغذی نداری؟ نوشون نه دیگه. یعنی حد پیشرفته نگه. تو جنگل مفت می‌مانی رو لباس من. بابا زر نزن کثافت چه. من می‌خواستم من دستشویی 48 دقیقه نبودم. جدی؟ یا خدا. همون فهمون آبان نرفتین چی؟ چرا تو ببین درجه آب گرم پیدا کردیم. ماهی از درجه سرشو می‌برد بیرون میگفت به قرآن نه سرده اینجا. قشنگ بود؟ قشنگ خدای قشنگ. لله خیلی قشنگ. تا 2-3 روز اول میگفتیم با چه طبیعت خفنی، چه جای قشنگی. بعد 3 روز میگفتیم داریم میمیریم. دیگه ای خدا یه فرای ماهیگیری بستین؟
همه آره، چیو بس. اون ببین مغزم انقدر خوب کار کرد واسه که گشتم بود سر ماهیگیری. ایول. ولی یه بار چوبو من زدم زمین، یه بارم آرمان. دعوامون داشت میشد. جدی؟ ولی تجربه خوبی شد تو زندگی. ما داشتیم این تجربه رو قبلا. ولی هم داشت 9 تا بعد کشور از تو قطب و شما بدون غذا. آره بدون غذا بدون غذا و امکان نداره. بدون غذا پناهگاه درست کردن و امکاناتی که ولی حالا جدا از اینکه ما فکر می‌کردیم تو راهمون میتونیم شکار کنیم، تو راهمون مثلا چیزی هست میتونیم بخوریم، اینو بخوریم. گشت خالی. طبیعت دیگه خودشو نشون نمیده لامصب. ما دوباره ما رسیدیم به یه رودخونه دیگه. متنفرم. کدوبری باید بریم بی استراحتیم. زخم پات اوکی؟ یه ذره باز شده ولی اوکی. کارش نمیشه. خسته شدیم ها. دست کشی گنده است، کنترل ندارم دست. آقا ما یه تپه خیلی گنده رو رد کردیم. ببین اصلا انرژی نداریم. هر 10-20 متر یه جا میشینیم. الان هم بارون گرفته. باده یه ذره کم شده ولی بارون گرفته. مهرم اگه دیگه اصلا جون نداره. چطوری خوبی؟ آره انرژی ندارم دیگه، واقعا نمیتونم نمیدونم دیگه چجوری باید گیواب کنم. هرچی میریم بالا تمام نمیشه. حالا اصلا. که تمام شده هم دور سربالایی خیلی کم بود، تموم شد ولی ناه نداشتیم که اینقدر سخت بود. آره هر سربالا یک بار بیشتر نداشتیم ولی ناه نداشتیم. بستانینه. الان آره مسیر دیگه. خوبه، الان مسیر بد نیست، صافه ولی بازم نمیتونیم. منم آبم تموم شده. داره زیاد میشه. آره. نمیدونم چی بگم. خیلی نزدیکن، خیلی نزدیکن. تو گوپروش انقدر دور نشون میده، اینا خیلی نزدیک تره. رفتنشون 2 تاشون هم خلاده رو سرشون بود. فکر کنم محیط زیستی چیزی روشون تست انجام میده. واسه همینم خیلی نزدیک بودنشون. آدم تا الان دیدم. نگاه واسدن همشون دارن نگاه میکنن. هم چتونه 2 تا آدم من دیگه اینجا دارن رد میشن. اینقدر مسیرمون بعد شلپ نگاه. از این طبیعت دیگه دیر شدم میدونی. دلم جنگل میخواد. دلم دیگه طبیعت نمیخواد، دلم خونه میخواد. بس دیگه. خب وای انرژی ندارم. آقا بعد از کلی پیاده روی ما یه جا برای پناهگاه امشب پیدا کردیم. میدونیم که خیلی زوده ولی اینجا اصلا باد نمیاد. آره یه ذره باد میاد ولی مثل دیشب نیست. فیفی تو راضی اینجا بر پناه کنیم بچه‌ها؟ باده داره شروع میشه. آره باده داره از الان شروع میشه. چند تا ابر سیام دارن میان. واسه همین گفتیم هر چه زودتر اینجا پناهگاه رو بناش کنیم که قبل از اینکه بارون بگیره. و اینم از محل پناهگاهمون. Let's go.
خب به آقا اینم از پناهگاه ما، همه چیش تقریبا تکمیل شده و این بالا رو ببین چند تا گوز دارن به ما نگاه میکنن. وای انرژی من یه چیزی زیر صفره، واسه همین کلی طول کشید تا ما این پناهگاه رو بسازیم و واقعا من الان زیر صفرم، یعنی واقعا زیر صفرم. واقعا خیلی چالش سختیه، خیلی. بچه‌ها مقصد ما دقیقاً این سمت اون دریاچه بزرگ است، یه چیزی بین 20 تا 30 کیلومتره. امروز هم روز هفتمه، ولی سوال من اینه که با این همه انرژی چجوری میتونیم تا اونجا برسیم. منم که اصلا امروز مریض شدم، جلوم درده، فقط امیدوارم که از فردا دیگه کاملا سرویس نشم. چقدر خوب آدم جوری میشینه. بچه‌ها فیفی توی چادره کیسه خوابا رو آماده کرد، لباساشو عوض کرد، داره ذره آماده میشه برای خواب. البته هنوز خیلی زوده، فکر کنم ساعت 6-7 عصره. 7 عصر بعد باشه. یه چیزی بود که من امروز صبح نگفتم چون که فیفی کنارم بود، ولی خیلی حس بدی بود. من دیشب از خواب بلند شدم بعد دیدم فیفی داره تو چشام نگاه میکنه، بعد بهم داره میگه که خیلی سردمه، من میخوام برم خونه، دیگه نمیخوام اینجا باشم. و نمیدونم خیلی حس بدی بهم دست داد، چون که بهتون گفتم فیفی هم حالا به هر حال با انتخاب خودش اومده تو این چالش، درسته، ولی دوست ندارم میخواد بهش سخت بگذره و من از این ناراحتم که از دست منم هیچ کاری بر نمیاد. مثلا من بهش میگم فیفی بی کاپشنم بهت بدم، میگه نه من بالاتنم خیلی گرمه، فقط پایینتنم سرده. مثلا بهش 2 شب من شلوار اضافه‌مو بهش دادم، همون سبز، اون یه ذره کلوفتره، بازم بهتر نشد. و در کل یه موضوعی که اصلا از دست من هیچ کاری بر نمیاد. ما بخاری هم که نداریم تو این چادر. تنها کاری که من میتونم بکنم اینه که سعی کنم چادر رو ذره بهتر برپناه کنم. الان امشب من خودم سمت باد خوابیدم، فیفی رو گذاشتم اون ور، امیدوارم که زیاد سردش نشه. ولی خواستم بهتون بگم که چقدر این چالش سخته. فرض کن یه دختر باشی، حالا فرقی نداره پسرم همچنین، روز هفتم حمام نکرده باشی، بعد بو بدی، به خودت نرسیده باشی. ما حتی مسواک هم نتونستیم بزنیم، چون که من دوست داشتم با زغال مسواک بزنم، ولی اون شب که ماهی پختیم بعدش اینقدر خستم بود رفتم خوابیدم که مسواک نزدم. به خودت نرسیده باشی، گشنت باشه، هر شب باید کمپ بکنی، هر شب باید پناهگاه بسازی، صبحش پناهگاهتو برداری، یا علی 15 کیلومتر رو باید بری جلو، غذا هم همراهت نداری. فرض کنید که چقدر این چالش سخته و منم واقعا به فیفی حق میدم و واقعا مرسی بابت استقامتش تا الان. و خودتون ببینید الان یه دریاچه روبرو من هست، خیلی کوچیکه، نمیدونم اسمشو میشه گذاشت دریاچه یا نه، ولی اندازش اینقدره و به جایی هم وصل نمیشه. به نظر خودم که 100% ماهی نداره، چون آب برفه که آب شده، ولی به نظر شما مثلا ما گشنه خسته تو این شرایط میتونیم این همه مسیر رو تو دوربین نزدیکه، ولی واقعا این 700 متره، بعد اون جلو هم یه ذره مرداب ماننده و رو سنگ بعد بره، رو سنگ و مرداب. به نظرتون ارزشو داره این همه مسیر رو بره جلو قله‌و بندازه بعد ببینید توش ماهی نیست؟ اصلا لوکیشن ما یه جاییه که شانسمون برای ماهی گرفتن فقط همون یه شب بود، همون یه شب، دیگه شانس دیگه نداشتیم. در کل خیلی شرایط سختیه. من الان دوست داشتم به عنوان همتیمی حداقل خیلی توقع داشتم از خودم که بتونم زیاد ماهی بگیرم، هر شب آتیش روشن کنم، بتونم یه ذره یه ذره این جوی که بینمون هست و با این کارهایی که دارم میکنم بهترش کنم، ولی نمیشه. حتی تا اینجا آتیش هم نمیشه زد، اصلا درخت نیست. من الان چجوری آتیش بزنم؟ با علف بخوام آتیش بزنم میتونم، 3 سود کاری نداره، ولی همین علف هم توی 2 دقیقه میسوزه میره. در کل خیلی شرایط سختیه. امیدوارم شمایی که بیننده این سریالید همینا رو ببینید، فکر نکنید که آسونه و به هیچ عنوان این کاری که ما داریم میکنیم و شما انجام ندید. راستی نکته دیگه، من کفش چپم هم داخلش خیسه، شلوارم هم خیسه. جونم ببین چه پیدا کردم یه زور. امروز که بارون زد هم داخل کفشم خیس شد هم شلوارم. حتی صدا نرم بارون رو میشنوی؟ امشب شب هفتمه، فقط 3 شب دیگه مونده. البته به جز امشب میشه 2 شب دیگه. بعد این که خیلی خستم، خیلی خسته‌ایم، خیلی گرسنه‌ایم. بعد حتی دیگه جون نداریم پناهگاه درست کنیم، فقط همینطوری میبندیم بخوابیم. این کاپشن منو میخوای؟ نه اوکی مرسی. من بیام داخل چون بارون داره میزنه. بیا داشتم ویدیو میگرفتم، بیا. پشمام بچه دوست جدید پیدا کردم، آقای کرمالو چطوری؟ همینجا دراز کشیده بودم دیدمش، رو جورابمه. کرمالو بارونم هنوز برق نیومده، خیلی بده، خیلی شرایط بده، دماغم میخواد گنده است، ولی شرایط خیلی بده. امیدوارم هر چیزی سر بارون بند بیاد بتونیم بریم برای ادامه مسیر. بچه‌ها امشب انقدر سرده دارم یخ میزنم. مهران که دیگه از خستگی تا اومد گرفت خوابیدن، خوابش بود با خستگی و گرسنگی. منم دارم یخ میزنم. دستکشولا رو، این دستکشو نگاه چه کنده.
رو پوشیدم، کلاه و کاپشن، اومدم تو کیسه خواب، ولی بازم دارم میلرزم، انگشت و پاهام برف خودم دارم میلرزم. هنوزم هوا تاریک نشده، خیلی مونده تا تاریک شد. نمیدونم شب امیدوارم یخ نزنیم از سرما نصف شب، چون خیلی سرد میشه. بادم کم کم داره شروع میشه، مثل دیشب نیست ولی فکر کنم نصف شب اونطوری میشه. امیدوارم نشه. بارون اومده، اینا خیسه. من خیلی دارم سعی میکنم بخوابم ولی از سرما نمیتونم اصلا. این دستکشا هم تو راه بارون خورده، بعد خیسه، تو کیسه خواب گرم نمیکنه. اصلا یه وضعیت بدیه. تنها چیزی که داره بهم امید میده که الان بمونم اینجا تحمل کنم اینه که روز هفتمه، شب هفتمه، 2 شب دیگه بیشتر نمونده. خیلی سرده بچه‌ها، شاید باورتون نشه انقدر گرسنمه. شایدم نمیدونم به خاطر گرسنگی و ضعف بدنه که انقدر سردم میشه همش. ای بابا، امیدوارم زودتر بگذره، فقط تموم شه. بچه‌ها من میرم یه ترای دیگه بزنم، یه سعی دیگه کنم که بخوابم. اگه خوابم برد که خدا شد، اگه نبرد برمیگردم پیشتون. ولی فکر نمی‌کنم خوابم ببره، خیلی سردم. دیشبم بیدار بودم تا صبح یه ذره خورشیدی که در اومد، آفتاب زد، ذره گرمتر شد، خوابیدم چند ساعت. فکر نمی‌کنم امشبم خوابم ببره دوباره. اصلا نمیفهمم این کیسه خوابا گرم نمیکنه هیچی.